امشب در 24 تاکید کاخ سفید بر نابودی کامل 3 تأسیسات هسته ایران در واکنش به گزارش NBC نیوز. مقامات آمریکایی میگن همه میدونن که هر 3 مرکز هسته‌ای به طور کامل نابود شدن. ABC نیوز اما گزارش داده فقط فوردو در حملات آمریکا تقریباً منهدم شده. نتانیاهو میگه توافق آتشبس سوریه با زور به دست اومد نه درخواست. رویترز میگه جنگجویان بادیه نشین سوری حمله جدیدی علیه نیروهای دروزی آغاز کردند. و درخواست سازمان عفو بین‌الملل از ایران برای توقف اخراج افغان‌های در معرض خطر نقض حقوق بشر به ویژه زنان و دختران. همزمان منابع میگن طالبان 10 زن رو در کابل بازداشت کردند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. کاخ سفید در واکنش به گزارشی درباره نابودی تنها یکی از تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی در حمله آمریکا گفته همونطور که ترامپ گفته و کارشناسان تایید کردن این عملیات توانمندی‌های هسته ایران رو به طور کامل نابود کرده. سخنگوی ارشد پنتاگون هم ساعتی پیش گفت مردم آمریکا میدونند که تأسیسات هسته ایران در فوردو، اصفهان و نطنز به طور کامل و مطلق نابود شدن و هیچ تردیدی در این باره وجود نداره. پیشتر شبکه خبری NBC گفته بود حمله اخیر آمریکا به تخریب گسترده و نابودی فقط فوردو منجر شده، اما 2 سایت دیگه دچار آسیب غیر قابل بازگشت نشدند. بر اساس این گزارش که به نقل از چند منبع آگاه تهیه شده، هرچند طرح اصلی آمریکا تنها به حمله‌ای محدود منجر شده، اما مقامات آمریکایی و اسرائیل معتقدند در صورتی که ایران به مذاکره برنگرده یا نشانه‌هایی از بازسازی این سایت‌ها مشاهده بشه، حملات تازه به سایت‌های نطنز و اصفهان انجام میشه. همزمان وزیر دفاع اسرائیل به واشنگتن سفر کرده و قراره با همتای آمریکاییش پیت هگست و دیگر مقامات ارشد آمریکایی گفتگو کنه. بر اساس گزارش رسانه‌های اسرائیل کاتس درباره همکاری‌ها و نگرانی‌های مشترک امنیتی آمریکا و اسرائیل از جمله تهدید هسته‌ای و منطقه‌ای جمهوری اسلامی با مقامات آمریکایی گفتگو می‌کنه. گفته شده خرید تسلیحات و همکاری نظامی راهبردی با واشنگتن از دیگر اهداف کاتس در سفرش به واشنگتن. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، به این جزئیات تازه حملات آمریکا به تأسیسات هسته ایران میپردازیم، اما با همین آخرین شروع بکنیم و سفر اسرائیل کاتس به واشنگتن. چه میدونیم در مورد این سفر و اینکه چقدر واقعا به موضوع ایران مرتبطه؟ فرداد روز گذشته آقای کاتس اسرائیل رو ترک کرد، الان در واشنگتن دی سی هست ولی امروز برنامه‌ای نداره برای اینکه بخواد با آقای هگست وزیر دفاع دیدار بکنه. ساعت 4 به وقت ما اینجا در شرق آمریکا حدود 1 ساعت و نیم دیگه آقای هگست پذیرای هیئت بحرینی خواهد بود که روز گذشته آمده بودن در وزارت خارجه در کاخ سفید دیدارهای انجام داده بودن. انتظار داریم دیدار با آقای کاتس فردا بخواد انجام بشه. در مجموع هم چندین بار اینها برنامه‌ریزی کرده بودن که آقای کاتس به آمریکا بیاد یا آقای هگست به اسرائیل بره و همواره اینها لغو شده بود بدون اینکه حالا یک دلیلی بخوان در رسانه‌ها قید بکنن که به چه دلیل این سفرها لغو شده بود. اما الان این سفر انجام شده، حائز اهمیت هست، به ویژه که خود وزارت دفاع اسرائیل هم بیانیه‌ای که منتشر کرده در صدر اموری که بهش خواهند پرداخت فرداد بحث ایران رو قرار داده و اینکه در آینده اگر قرار بشه که یک همکاری نظامی دیگری بین ایالات متحده و اسرائیل علیه تأسیسات هسته جمهوری اسلامی بخواد شکل بگیره، استراتژی نظامی چه خواهد بود؟ گذشته از بحث ایران، خب بحث سوریه هم الان مطرحه و همچنین تجهیزات و تسلیحاتی که ایالات متحده در منطقه داره، از پدافندهای تاد گرفته تا پاتریوت تا ناوشکن‌هایی که اونجا هست تا F-35 هایی که اسرائیل میخواد بخره، F-15 های اکسی که اسرائیل میخواد بخره، همه اینها به نظر مثل فرداد بخوان راجبش صحبت بکنند. بریم سر همین جزئیات حمله آمریکا به تأسیسات هسته‌ای ایران. گزارش NBC تقریباً مفصل از ABC، اما گزارش‌های دیگری هم دیدیم، حتی در مورد همین فوردو هم که گزارش میگه که به نظر میرسه شاید تقریباً کامل منهدم شده باشه. شک و تردیدهایی هست در مورد اینکه چقدر واقعا ممکنه این بمب‌های سنگرشکن تونسته باشن نفوذ بکنن از اون دریچه‌های هوا. چه میگه کاخ سفید؟ چه میگن این گزارش‌ها؟ چقدر در تناقض با هم دیگه هستن؟
فرداد، اتفاقا نکته بسیار مهمی که گزارش NBC داره، گزارشی که با حرف زدن با 5 تا مقام آگاه فعلی و سابق تهیه شده، همین بحث فوردو هست. فوردو بسیار محل توجه بود، در کلا قلب مناقشه هسته ایران قرار داشت بحث فوردو و بعد از اینم که حمله صورت گرفت، اگر صحبت‌های هکسس یا صحبت‌های ترامپ رو گوش بدیم بسیار حول فوردو صحبت می‌کنند. گزارشی که NBC الان منتشر کرده داره از نابودی فوردو اتفاقا صحبت میکنه و اینکه برای 2 سال به هیچ عنوان جمهوری اسلامی نمیتونه در تأسیسات فوردو اقدامی انجام بده و با توجه به اینکه هیچ گونه پدافند هوایی در ایران الان وجود نداره، هم باز جسارت اینکه بخوان برن در فوردو اقدامی انجام بدند وجود نداره. به گفته این گزارشی که NBC منتشر کرده، به این خاطر که ممکنه حملات دیگری رو انجام بدن، ممکنه که نه، به قطع میدونیم که انجام خواهند داد. خود آقای ترامپ اصلا بحث اسرائیل به کنار، بعد از حمله اولی که انجام دادند ازش پرسیدند اگر جمهوری اسلامی دوباره به دنبال اینها بره آیا بمباران خواهی کرد، که گفت حتما، بدون شک حتما این کار رو خواهم کرد. اما پس گزارش NBC مهمترین نکتهش بحث فوردو هست، اما گزارشیه که در همون خطوط اولش یک نکته مبهمی وجود داره که تا یه حدودی شک و شبهه ایجاد میکنه راجع به اینکه منابع آگاه چه چیزی رو خواستن به NBC منتقل بکنن. در ابتدای گزارش از 3 تأسیسات غنیسازی هسته‌ای داره صحبت میشه و اینکه ایالات متحده به 3 تأسیسات غنیسازی حمله کرده، یکیش موفق بوده، 2 تاش آسیب کوچکی دیده. این لپ کلام گزارش است. این در حالیه که جمهوری اسلامی تنها 2 تأسیسات غنیسازی داره، فقط در نتنز و فقط در فوردو جمهوری اسلامی غنیسازی انجام میده و این بحثی که در جای مخفیانه حتی غنیسازی رو انجام بدن به هیچ عنوان وارد نیست. به گواه آژانس، سازمان‌های اطلاعاتی میدونیم فقط فوردو و نتنز هستن و نمیدونیم چرا الان NBC داره از 3 تأسیسات غنیسازی صحبت میکنه. نکته‌ای که اتفاقا مورد توجه دیوید آلبرایت از متخصصان هسته‌ای که برنامه هسته ایران رو سالها رصد کرده هم مورد توجه او هم قرار گرفته. این یک نکته مشکوکه در رابطه با این گزارش، اما ازش اگر بگذریم به این دارن اشاره میکنند که در اصفهان، در تأسیسات اصفهان که اینها نام غنیسازی روش گذاشتن اما این گونه نیست، از بمب‌های GBU 57 ایالات متحده تصمیم گرفته استفاده نکنه، در نتنز استفاده کرده. در مورد هر دوی اینها ما راجع به 2 مجموعه تونل در این مدت صحبت می‌کردیم که ایالات متحده تونسته ورودی‌ها و خروجی‌های این تونل‌ها رو بزنه. باز در این گزارش تفکیک نشده که وقتی راجع به اصفهان دارن صحبت می‌کنن آیا منظورشون اینه که این تونل رو ایالات متحده نتونسته بزنه یا نه، نتونسته نابود بکنه یا نه. این مجهولات وجود داره، ولی با این همه داره به ما نشون میده این گزارش که در قیاس با گزارش اولی که اون گزارش هم درس کرده بود، نشر کرده بود از وزارت دفاع، الان چیزی که میدونیم اینه که عملیات ایالات متحده در خاک ایران علیه برنامه هسته‌ای از اون چیزی که 2-3 روز بعد از حمله فکر می‌کردیم موفقیت آمیزتر بوده. همچنان میگم بحث فوردو بسیار مهمه که الان به گواه این گزارش میدونیم به شدت فوردو آسیب دیده. در موارد دیگه هم NBC مدعی است که در عرض 6 تا 8 ماه جمهوری اسلامی میتونه اونها رو دوباره اجرایی بکنه. باز یک نکته دیگر که در گزارش آمده اینه که آقای کوریلا زمانی که بایدن اینجا روی کار بود، از اون زمان در پاییز سال گذشته شروع کرده، سال گذشته میلادی شروع کرده به تهیه یک پلان، یک برنامه که همه چیز وسط، مثلا همه تأسیسات هسته‌ای رو بخوان اینها مورد هدف قرار بدن. این برنامه رو تهیه کردن با جزئیات و وقتی که داشتند برنامه حمله به تأسیسات رو میچیدند، 2 طرح و مقابل آقای ترامپ قرار دادن. یک طرح همون عملیات چکش شبانه است که آقای ترامپ انتخاب کرد و استفاده کرد، در یک شب به 3 تأسیسات حمله کردند. دیگری داره میگه قرار بوده 6 تأسیسات رو بزنند، هر کدوم رو چندین بار بزنند و در طول چند هفته. آقای ترامپ این رو قبول نکرده و گفته این برخلاف مواضع من در سیاست خارجه است که من نمیخوام درگیر یک جنگ طولانی بشم، میخوام یک مسئله باشه که سریع بتونم جمعش بکنم و حلش بکنم. این هم فرداد باز یکی دیگر از نکات مهم اون گزارشه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا.
علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی هم از تورنتو، و همینطور فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. آقای ندیمی، همین یکی دو روز پیش اتفاقا تصاویر ماهواری با شما به اشتراک گذاشتم. گزارش‌های دیگری هم هست که حتی در همین تأسیسات فوردو هم الان یک تحولاتی در حال صورت گرفتن است. به نظر میرسه که بعضی ماشین‌ها دارن به اونجا میرن، شاید برای حفاری، جزئیاتش رو نمیدونم. ولی چرا به نظرتون اینقدر دولت آمریکا مصر هست بر سر اینکه کاملا منهدم شده؟ بالاخره حالا کمی منهدم شده، کامل منهدم شده، برنامه به عقب افتاده، چرا اینقدر حساسیت دارن به خرج میدن؟ خب اصولا این حمله‌ای که به تأسیسات هسته ایران شد، نتنز، فوردو و اصفهان در شب 22 جون، به ویژه حمله به فوردو یک جنبه خیلی حیثیتی و سیاسی هم پیدا کرده. البته سوابق تاریخی وجود داره، چندین موارد مشابه در تاریخ جنگ ها، ولی این موضوع که حالا چه مقدار آسیب وارد شده، کی مسئولش بوده در حمله به سفارت چین اگه یادتون باشه در جنگ کوسوو به وسیله هواپیمای بمب افکن بیدو، بسیار بحث بود که آیا واقعا اونجا را عمدی زدن عمدی نزدن، یا پناهگاه آمریه در بغداد هم همینطور بود، پناهگاهی بود که غیر نظامیان اونجا بودن. بس مدت‌ها بحث سر این شد که آیا واقعا این هدف نظامی هم بوده، استفاده نظامی هم از این پناهگاه می‌شده. در این مورد هم فکر می‌کنم به غیر از جنبه فنی و نظامی موضوع، یک جنبه خیلی سیاسی پیدا کرده و اون رسانه‌های مثل CNN و NBC بسیار روی موضوع بحث کردن از همون ابتدا که آسیبی که وارد شده آسیب جدی نبوده، و در مقابله با اون کاخ سفید و پنتاگون هم چون این موضوع خیلی حیثیتی دیدن، سعی کردن که مرتب ثابت بکنن که چرا این تاثیر خیلی زیاد بوده و به طور کامل نابود شده برنامه هسته ایران. ولی باید همونطور که فرمودیم با استفاده از عکس‌های ماهواری سعی کرد که یه تحلیل کاملا بی‌طرفانه نسبت به این موضوع داشت. و من فکر می‌کنم حملاتی که اون شب تأسیسات فوردو انجام دادن حملات بسیار تاثیرگذاری بوده، از این نظر که بمب GPU-57 بسیار بمب نیرومندی هست و نوعی که این بمب‌ها رو به کار بردن کاملا مشخصه که بر اساس تحلیل‌ها و بررسی‌ها، سال‌ها بررسی و آنالیز نوع هدف و شکل رسیدن به هدف بود. و من تردیدی ندارم که تأسیسات فوردو برای سال‌های سال غیر قابل استفاده است، شاید برای همیشه. ولی این موضوع ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم آقای ندیم، فکر می‌کنم در مورد این اکثرا اتفاق نظر دارن که ضربه شدید بوده. در مورد این که آیا کامل منهدم شده یا نه سوال هست. اینو می‌خوام ازتون بپرسم که واقعا از نقطه نظر فنی فراتر از ماهواره‌ها، چه آپتیکی چه گزینه‌های دیگر، آیا راهکار علمی دارن اگر جاسوسی روی زمین نداشته باشن آمریکایی‌ها که بفهمن دقیقاً زیر این کوه چقدر ضربه وارد شده به تأسیسات؟ خب اصولا کسی که به اصطلاح تارگتیر هست تعیین میکنه که چه نوع هدفی با چه سلاحی در چه نقطه از اون هدف باید دقیقا نابود بشه، این اطلاعات رو داره و این اطلاعات رو جمع آوری کردن و میدونن که مثلا از این سالن دراز 250 متری که در فوردو قرار داره، اون 1000 خورده‌ای سانتریفیوژ هایی که کار میکنن و فعال هستن در کدوم گوشه، کدوم نقطه این سالن هستن. نقطه قسمت جنوبی سالن هستن که همون نقطه بود که بمب ها 2 بمب وارد شده، یعنی 3 بمب در اون نقطه وارد شده. بمب اول اون پوشش بتونی رو از بین برده و 2 بمب دیگه از همون نقطه ونتیلیشنی که اونجا بوده، یک تهویه‌ای که بوده، وارد شدن و خودشون رو رسوندن به هدف. اون قسمت رو میشه در نظر گرفت که کاملا نابود شده. ولی آیا تمام اون 250 متر سالن که حالا میتونه بقیه‌اش تا یه حدی خالی باشه، چون میدونیم که فوردو برای 3000 دستگاه سانتریفیوژ طراحی شده، حالا حدود 1050 تا نصب شده بوده و فعال بوده. IR6 اونجا احتمالاً هدف سانتریفیوژهای IR6 بوده. معمولاً در طراحی عملیات نظامی شما سعی میکنید که به هدفتون با حداقل امکانات برسید و از این نکته باید در نظر داشت که تعداد بمب‌های GPU-57 در زرادخانه نیروی هوایی آمریکا خیلی زیاد نیست و صرفاً هرچند که این بمب‌ها برای نابود کردن فوردو از طراحی شدن، ولی هدف‌های دیگه‌ای هم وجود داره که همین روزها، همین ماه‌های آینده یا همین هفته‌های آینده ممکنه لازم بشه که ازشون استفاده بشه. بنابراین نمیشه که تمام بمب‌ها رو همون شب روی فوردو استفاده می‌کردن
میکردن، بله در اون صورت میتونستن خیلی بیشتر مطمئن باشن که تمام تاسیسات فوردو دیگه امکان ورود بهش نیست، ولی سعی کردن با حداقل امکانات با زدن 2 بمب به اون قسمتی که سانتریفیوژ آیار 6 بوده و همینطور 2 بمب به اون ونتیلیشن شافت یا اون دقیقاً مجرای تهویه اصلی بتونن به طور کامل تا جایی که این 4 بمب GBU-57 میتونن تاثیرگذار باشن این سالن ها رو از کار بندازن و برای مدت ها غیر قابل استفاده بکنن و با استفاده از امکاناتی که اسرائیل بمباران‌هایی که اسرائیل قبل بعد از این حمله کرده میتونن مطمئن باشن که تا مدت‌ها امکان استفاده از فوردو نیست. نتنز هم به همین صورت. نتنز 2 سالن اصلی داره. 2 سالن زیرزمینی بوده 8 متر زیر سنگ و بتون هستن و سالن A24 و A27. سالن A24 سالنی هستش که دستگاه‌های حدود 18400 سانتریفیوژ اصلی در اونجا نصب هستن و اون 2 بمبی که GBU-57 که به نتنز برخورد کرد دقیقاً به وسط سالن A24 بود و سالن A27 که تقریباً این سالن خالی است و دست نخورده باقی گذاشتن. بقیه هدف‌ها هم که اسرائیلیا روی زمین با استفاده از بمب‌های معمولی مورد حمله قرار دادن و نتنز رو به این شکل دست کار انداختن. همینطور سالن پایلوت پلنت اون کارخونه‌ای که آقای نامور اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکن. ببخشید آقای نامور حقیقی اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنم. به نظر میرسه که شاید مهمتر از اصلا کم و کیف این حمله نظامی تصمیم سیاسی بعدی تهران هستش که الان مهمه که آیا بخواد بره در خرابه های این تأسیسات دوباره بازسازی بکنه بخشی از اونها رو یا نه. چه سیگنالی الان از تهران داریم میبینیم؟ آیا چنین چیزی ممکنه و اگر واقعا به همچین سمتی برن آمریکایی ها که به خیلی علنی گفتن دوباره خواهند زد، واکنش تهران بعد از اون چه خواهد بود؟ بله خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و جناب آقای ندیمی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون اینترنشنال، ببینید همون جور که آقای ندیمی هم به درست توضیح دادن چند تا مشخصه است. اینی که این سالن ها چه حالا بخشش آسیب دیده باشه چه تمامش آسیب دیده باشه تا اطلاع ثانوی قابل استفاده برای غنیسازی نیست. یه علت خیلی سادهش اینه که هر اقدامی که بخواد ایران بکنه برای احیای غنیسازی قطعاً با مقابله نظامی اسرائیل و آمریکا روبرو خواهد شد. این در شکی نیست، جز این که ایران یک توافقی بکنه که اونم من بعید میدونم که اونا اجازه بدن ایران این کار انجام بده، که اون من تقریبا میتونم بگم احتمال 0. این نکته دو، هر نوع تلاشی برای احیای این مناطق هم خطرناکه، هم هزینه بره و هم یک تلاش دونکیشوتواره که فقط میشه جنبه نمادین هست. این اصراری که ایران داره برای که ما میخوایم غنیسازی رو حفظ کنیم بیشتر حفظ آبروئه و یعنی خودشون هم میدونن که به آواربرداری و به قول معروف اینی که بتونن اونجا رو مهیا کنن برای یک نوع غنیسازی جدید سالها طول میکشه بدونی که تا واقعا هیچ کاربرد مشخصی هم داشته باشه. بنابراین بیشتر همون بحث موقعیتی است که از جنبه حیثیتی میخوام برای خودشون بخرن. نکته چهارم هم این است که اصرار ایران برای این موضوع امکانات اونا رو برای یک توافق جامع با آمریکا به خطر میندازه. بنابراین اگر بخوام جمع‌بندی کنیم این سالن‌ها تا اطلاع ثانوی غیر قابل استفاده است، شاید نشه حتی اگر شرایط هم تغییر کنه بتونن به راحتی احیاشون کنن یا بازسازیش کنن برای کار دیگه‌ای، چون بسیار زمان بر خواهد بود. و سوم این است که بخشی از این تلاشایی که صورت میگیره که میگن آقا از بین نبردن ناقص بودن، بیشتر من فکر میکنم تبلیغاتی است که میخوان آمریکای اسرائیل رو تشویق کنن یا توجیه کنن برای یک حمله‌ای که به ایران بشه که خب میدونن از لحاظ قانون بین‌المللی هم غیر قانونیه. بنابراین من فکر میکنم بیشتر این تبلیغات، هیچ کس الان واقعا دقیقاً نمیدونه که چه اتفاق افتاده، ولی قطعاً ضرباتی که خورده جبران ناپذیره و من فکر میکنم که ایران بایستی این موضوع رو بذاره کنار، با یک پکیج کامل وارد تعامل همه جانبه بشه و یعنی قطعاً این درگیری نظامی افزایش پیدا خواهد کرد، تحریم ها شکل خیلی گسترده‌تری پیدا خواهد کرد، میره به سمت تحریم فلج کننده. اینی که حاضرن کل مملکت رو روی بحث غنیسازی برباد بدن، واقعا من نمیدونم، چون قبلش میگفتن ها تأسیسات داریم، الان در مورد تأسیسات نابود شده اصرارشون هیچ منطق سیاسی نداره.
آقای ندیمی، کوتاه به این موضوع کامیون ها و ماشین های سنگینی که در تأسیسات فوردو مشاهده کردیم از تصاویر ماهواری اشاره شد. طبیعتا اونها برای درختکاری که اونجا نرفتن احتمالاً برنامه دارن که یا اورانیوم های مدفون شدن رو در بیارن یا بازسازی بکنن این تأسیسات رو. چرا به نظرتون در این شرایط متشنج چنین بازی با آتش داره میکنه ایران؟ خب دقیقا نمیشه گفت دلیلش چی میتونه باشه. میتونه حتی حضور افرادی در اون تونل ها بوده که سعی کردن که با باز کردن مسیرهایی بتونن احتمالاً عملیات جستجو و نجات انجام بدن یا بازیافت اجساد افراد رو انجام بدن اگر افرادی در اون پایین بودن، یا همونطور که فرمودیم ممکنه بخشی از اورانیوم غنی شده در تونل های فوردو نگهداری میشده و سعی بکنن که به این وسیله بازیافت بکنن اون اورانیوم ها رو، چون نمیدونم ممکنه که هر لحظه تصمیم غنیسازی تا سطح تسلیحاتی برسه و اگر بخوان این کار رو بکنن نیاز دارن به کوچکترین ذره‌ای که از اورانیوم غنی شده میتونه موجود باشه و اینا رو باید هر چه سریعتر بازیافت بکنن، منتقل بکنن به جایی که بخوان اون غنیسازی نهایی رو انجام بدن. و اینجا همونطور که آقای نامور حقیقی فرمودن هیچ نیازی نیستش که در این سایت های نابود شده یا به شدت آسیب شده دیده شده باشه. هر جایی، هر پایگاهی، هر مرکز زیرزمینی و به شدت مستحکمی در ایران میتونه میزبان تعدادی سانتریفیوژ سالم باشه و میتونن این مواد غنی شده رو به اونجا منتقل بکنن و با ایجاد یک کارخانه به اصطلاح مکشیفت، کارخانه‌ای که از امکانات جاهای دیگه آورده شده، بتونن این کار رو انجام بدن. برای اینکه برای تولید سلاح خیلی عملیات میتونه محدود باشه، خیلی سریع انجام بگیره و به نظر میرسه که مواد غنی شده در جاهای دیگه غیر از فوردو و نتنز هم نگهداری شده در تونل های شمال به سایت اصفهان. تقریبا هرچند که ورودی ها و خروجی های تونل بمباران شده ولی خود تونل ها به نظر میرسه که کاملا سالم باشن. یا سایت تولید سوخت نیروگاهی یا سایت تولید سوخت نیروگاهی در تهران که اعتقاد بر این هستش که درصد قابل توجهی از اورانیوم 20% و 60% غنی شده ممکن در اونجا نگهداری شده باشه. بنابراین این احتمال هست که مقدار به اندازه کافی از اورانیوم غنی شده سطح بالا وجود داشته باشه که بتونن برای شروع یک عملیات تسلیحاتی بتونن در یکی از پایگاه‌های موشکی سپاه پاسداران خیلی سریع این کار رو انجام بدن، به شرطی که تصمیم و ارادهش وجود داشته باشه و از نظر امنیتی بتونن مطمئن باشن که این کار رو میتونن بدون اطلاع ایالات متحده و اسرائیل انجام بدن. ممنونم از هر دوی شما، علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو و فرزین ندیمی پژوهشگر ارشد امور دفاعی از واشنگتن. رویترز میگه جنگجویان بادیه‌نشین سوری با وجود آتشبس حمله جدیدی رو علیه نیروهای دوروزی در استان سویدا آغاز کردند. رئیس جمهوری ترکیه هم در گفتگوی تلفنی با احمد الشرق حملات اسرائیل به سوریه رو تهدیدی برای کل منطقه دونسته. ترکیه با میانجیگری اطلاعاتی و گفتگو با رهبر دوروزی‌ها نقش مهمی در برقراری آتشبس در سوریه ایفا کرده. بنیامین نتانیاهو هم درباره حملات این کشور به سوریه گفته سیاست اسرائیل غیر نظامی سازی منطقه جنوب دمشق از بلندی‌های جولان تا ناحیه کوهستانی دوروزی هاست. نخست وزیر اسرائیل گفته توافق آتشبس در سویدا با زور به دست اومده، نه با درخواست. ما سیاست روشنی رو تعیین کردیم. اول غیر نظامی سازی جنوب دمشق از جولان تا کوهستان‌های دروز. دوم حفاظت از برادرانمون، دروزی‌های ساکن کوه دروز. هر دوی اینا توسط رژیم دمشق نقض شد. اونا نیروهایی رو به جنوب دمشق، به منطقه‌ای که باید غیر نظامی باشه فرستادن و شروع به کشتار دروزی‌ها کردن. این چیزی بود که ما به هیچ وجه نمیتونستیم بپذیریم. بنابراین من به ارتش اسرائیل دستور دادم که اقدام کنه، اقدامی قدرتمند. من هدف دیگه‌ای رو هم اضافه کردم، حمله به وزارت دفاع در دمشق. در نتیجه آتشبس برقرار شد و نیروهای سوری به دمشق عقب نشینی کردند. این مهمه. این آتشبس با زور به دست اومد، نه با درخواست یا خواهش. همکارم اردوان روزبه از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اردوان، خیلی ها دارن با نگرانی این تحولات رو دنبال میکنن، هم در مورد وضعیت دوروزی ها که برای بسیاری نگران کننده است در جنوب سوریه، هم در مورد اینکه واقعا قصد و نیت اصلی اسرائیل چه است.
اجازه بده اشاره بکنم پیش از هر چیزی کارمیت والنسی از مؤسسه مطالعات امنیت ملی در تل‌آویو تاکید میکنه هدف اصلی که اسرائیل در سوریه داره دنبال میکنه خلع اصلاح کامل جنوب سوریه هستش. در واقع دغدغه‌هایی که در حال حاضر آقای نتانیاهو داره در این وضعیت فعلی که کاملا ناپایداره و هر نوع احتمالاً آتش بسی ممکنه خیلی شکننده تر از اون چیزی باشه که تا به نظر میرسه، میتونه دلایل متنوعی داشته باشه که من تلاش میکنم با اشاره به چند مورد بتونیم تکه های این پازل رو کنار هم بذاریم. اول از همه چیز باید یادمون باشه جریان دروزی یا گروه های دروزی که در تقریبا 2% اسرائیل رو تشکیل میدن، به رغم اینکه درصد پایین از جمعیت رو دارن، اما مجموعه بسیار پرنفوذ در ارتش اسرائیل و همچنین پرنفوذ در مسئله سیاست در اسرائیل هستند و در عمل این فرصت خیلی مهمی هستش برای آقای نتانیاهو که به نوعی این هواخواهی و این حمایت خودش رو تمام قد نشون بده برای حفظ این گروه هم در داخل و هم اثبات در سوریه که کسی نمیتونه به منطقه حائلی نزدیک بشه که از 1967 تا کنون اسرائیل با اشغال اون به نوعی یک فاصله حائل بین نیروهای سوری و خاک اسرائیل برای حفظ امنیت اسرائیل ایجاد کرده. اما این وضعیت یه وضعیت دوگانه است، به دلیل اینکه در حال حاضر درست در زمانی که مذاکرات دیپلماتیک حتی در بخشی به طور پنهانی در حال انجام بوده که پیش بینی می‌شده چون این اتفاق نادری بعد از سالها میتونه باعث نزدیکی دو دولت بین سوریه و اسرائیل بشه، چون این اتفاقی میفته. این اتفاق به روایتی میتونیم بگیم که تقریبا یک موقعیت کاملا متضادی رو در وضعیت قبلی، یعنی تلاش برای نزدیک شدن و حالا این حمله نشون بده. ایتامار رابینوویچ از مورخین اسرائیلی و همچنین از تیم مذاکره کننده اسرائیل با سوریه در دهه 90 با اشاره به این موضوع میگه که مسئله خیلی مهم این هستش که اسرائیل به نوعی درگیر یک تروما یا یک زخم یا یک دردی از 7 اکتبر بوده که این هنوز به یاد مونده برای اسرائیل و همچنین پیروزی‌های بعد از این اتفاقات بر علیه حزب الله و جمهوری اسلامی و همچنین قلع و قم نیروهای مخالف و یا جای نگرانی که داشتن در سوریه، در عمل این اعتماد به نفس رو به اسرائیل داده که شاید بهترین راه این باشه که گزینه‌های خودش رو بر اساس مدل دکترین سال 2023 بچینه. دکترین این که به هر حال زور میتونه قوی‌تر باشه و میتونه نتیجه بهتری رو ایجاد بکنه. یادمون باشه در نقطه بعدش این هستش که آقای نتانیاهو الان در حال حاضر در داخل کشور به رغم پیروزی علیه جمهوری اسلامی تلویحاً درگیر یک مسئله بزرگتر و اون از دست دادن اکثریت در کنست هستش که میتونه این تداوم به نوعی برای حفظ دولت نتانیاهو کمک بیشتری باشه. پس من میتونم بگم که وضعیت به نحوی هستش که مجموع اتفاقاتی که در حال حاضر داره میفته، ترجیح آقای نتانیاهو هستش که از سیاست استفاده از قدرت به جای مذاکره بیشتر استفاده بکنه. ممنونم از تو. اردوان روزبه همکارم از واشنگتن با ما. فریدون رحمانی استاد جامعه شناسی و مطالعات خاورمیانه دانشگاه یورک از تورنتو به ما پیوسته. آقای رحمانی، واقعا چطور میشه تفسیر کرد هدف اصلی اسرائیل رو اینجا؟ میفهمم که از منظر حقوق بشری و این اقلیت دو روزی ها در سوریه نگرانی‌های جدی وجود داره، واقعا وضعیت فاجعه باری اونجا وجود داشته، اما خاورمیانه با وضعیت‌های این چنینی ناآشنا نیست. مگر یزیدی ها نبودن یا ایزدی ها در عراق که مورد هجوم داعش قرار می گرفتن؟ اون موقع ما نمیدیدیم که اسرائیلی ها دست به ماشه بشن. چه اتفاقی الان افتاده در این شرایط بسیار متشنج، اونم در سوریه‌ای که کم و بیش دولت فعلی موقتی داره سیگنال هایی میده که طرفدار غرب خواهد بود و روی کرده غرب ستیزانه نداره؟ چرا اسرائیل چنین بازی رو داره انجام میده؟ درود بر شما و همکارانتون در استودیو. ببینید، به نظر من این مسئله پیکچر بزرگی رو باید نگاه بکنیم، یه تصویر بزرگتری رو، و اون اینه که درست روز قبل از اینکه حمله 7 اکتبر انجام بشه قرار بود عربستان و اسرائیل قرارداد ابراهیم رو امضا بکنن
که این حمله به وجود اومد و کل برنامه به هم خورد. یه مسئله دیگه اون اینه که خیلی خلاصه اگه بخوام بگم اینه که نزدیک 30 تریلیون دلار پول نقد در نه 30 میلیارد بلکه 30 تریلیون دلار پول نقد در کشورهای خلیج عربی وجود داره، ببخشید کشورهای عربی خلیج فارس وجود داره که اینها به هر حال این پولشون رو دیگه نمیخوان مثل سابق خرج کشورهای اروپا و آمریکا بکنن در مرسدس و BMW اینها سرمایه گذاری کنن، بلکه میخوان در منطقه خودشون این سرمایه گذاری رو انجام بدن. خب نیروی کار ارزونتر از چین الان در بسیاری از مناطق خاورمیانه از یمن تا عراق و سوریه وجود داره. آب هست، امکانات دیگه هست، مسئله امنیت و این سوزوندن پرچم و دشمنی هایی که در اونجا وجود داره و لگد پراکنی های گروه های تروریستی و هشت شعبی و حزب الله و حماس و اینها. اینه که به طور طبیعی نتانیاهو خب به هر حال یک حکومت کنزرواتیو رو همراهی میکنه یا رهبری میکنه و همزمان شده با کنزرواتیو های آمریکا و این امکان رو به وجود داره که اینجا بیان نهایتا مسئله‌ای که بعد از سایکس پیکو در خاورمیانه این بحران تقسیم جغرافیایی رو بعد از امپراتوری عثمانی به وجود آورده، این رو یه جوری ملایمتر بکنه ضربه ها رو. این گروه های تندرو اسلامگرا که یا به همراهی ایران هستن یا به همراهی اردوغان هستن، اینها رو به کنترل در بیاره و الان بهترین فرصت برای دولت اسرائیل که بتونه به هر حال یک مناطق حائلی رو اگه نتونه به شیوه دولت‌های دست نشانده منطقه‌ای حداقل به صورت همراه و همپیمان به وجود بیاره و این امنیت و لازم هست برای موندن اسرائیل و همینطور برای امنیت سرمایه‌ای که کشورهای عربی خلیج فارس به اصطلاح این رو به هر حال لازم دارن. ممنونم از شما فریدون رحمانی، استاد جامعه شناسی و مطالعات خاورمیانه دانشگاه یورک از تورنتو با ما. فرماندهی مرکزی ایالات متحده سنتکام گزارش داده نیروهای دولت یمن بزرگترین محموله تسلیحات پیشرفته ساخت جمهوری اسلامی به مقصد حوثی‌ها و به وزن 750 تن رو توقیف کردند. سنتکام گفته این اقدام در راستای قطعنامه‌های شورای امنیت سازمان ملل انجام شده. فرماندهی سنتکام گفته توقیف این محموله بار دیگه نشون داد جمهوری اسلامی همچنان بزرگترین عامل بی‌ثباتی در منطقه است. سخنگوی وزارت خارجه ایران اما با تکذیب خبر ارسال تجهیزات نظامی از ایران به یمن این اخبار رو فضاسازی رسانه‌ای علیه جمهوری اسلامی توصیف کرده. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، یه ذره شگفت انگیزه و واقعا شاید برای خیلی ها تعجب آور باشه که در این شرایط متشنج که اینقدر خطر جنگ بالای سر ایران هست چرا حداقل موقتی هم که شده مثلا ارسال سلاح به حوثی ها رو متوقف نمی‌کنن؟ درود بیکران. الان حتما اونها در دکترین جمهوری اسلامی او تلاش میکنه که آخرین نفسهای مصنوعی رو به جبهه موسوم به محور مقاومتش بده، چون آخرین گروه حوثی ها موندن. جمهوری اسلامی داره واقعا تلاش های بسیار زیادی میکنه، از اقصا نقاط شبکه‌های خودش استفاده میکنه، چه از دریاییش که بخواد مثلا از جاسک شروع بشه بره به دریای عمان، از دریاییش هم مختلفه، میفرسته الیتره، یه موقع زمینی میفرسته حضرموت. فعالیت‌ها داره نشون میده که برعکس اتفاقا حداقل در چند ماه اخیر بسیار بسیار جمهوری اسلامی داره تلاش میکنه از اونها حمایت بکنه، حتی حزب الله رو هم بیشتر پای کار آورده و نشون داره میده که واقعا جمهوری اسلامی نمیخواد تغییر بکنه و هنوز همون مسیری که قبلا بوده رفته. الان که گروه های دیگه تقریبا میشه گفتش که از کار افتادن در نظر میدانی، جمهوری اسلامی تلاش میکنه که این آخرین گروه که حوثی‌ها هستن رو پای کار نگه داره. یعنی به نظر میسه که احساس میکنن که جنگ قریب الوقوعه، نه؟
جمهوری اسلامی فکر می‌کرد جنگ نمیشه. الان دارن به یک سمتی میرن که مطمئن شدن که تقریبا تمام دنیا تصمیم خودش رو گرفته. از اون ورش اون عشق یه طرفه که به روسیه داشتن مشخص شد اونا هم پای کار نمیان، قدرت خودشون. و الان اونا فکر میکنن که شاید به چشم یک شریک به حوثی‌ها نگاه میکنن. همین الانش هم حوثی‌ها خیلی جالبه. حالا مثلا وزیر خارجه میگه نه اینها اتهامه، بعد حوثی‌ها اعلام میکنن با موشک ذوالفقار ایران مثلا ما حمله کردیم. یا همینی که به مشخصه که این نوع فعالیت‌های حوثی‌ها به ادامه، یعنی واقعا بیشتر شده، غرق کردن کشتی‌ها. خب همه اینها مشخصه که باید جمهوری اسلامی کمک اونها بکنه، از اینکه کشتی‌ها رو، نقطه‌های کشتی رو نشون بده. جمهوری اسلامی فکر می‌کنه که حتما دوباره یک جنگ بزرگی شکل میگیره و اون موقع تنها طرفی که شاید اون به کمک جمهوری اسلامی بیاد و بتونن جنگ رو به دریا بکشن حوثی‌ها هستن. تو این شرایطی که جمهوری اسلامی مشکلات مختلفی داره، حتی از نظر مالی هم بعضی از گروه‌های خودش مشکل دارن، اون داریم می‌بینیم که هزینه بسیار هنگفتی رو داره خرج حوثی‌ها میکنه. ممنونم. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی. سازمان عفو بین‌الملل از جمهوری اسلامی خواسته اخراج دست جمعی مهاجران افغان رو متوقف کنه. این سازمان هشدار داده که اخراج پناهجویان افغان به ویژه زنان و دختران اونها رو در معرض خطر جدی نقض حقوق بشر از سوی طالبان قرار میده. این سازمان حقوق بشری همچنین از ایران خواسته تا به اصل بین‌المللی ممنوعیت بازگردوندن افراد به کشوری که در اون با خطر جدی نقض حقوق بشر مواجهن پایبند باشند. اخراج موج گسترده مهاجران افغانستانی از ایران در حالی که طالبان در افغانستان همچنان به سیاست فشار و سرکوب زنان در افغانستان ادامه میده. در تازه‌ترین اقدام دیروز ده‌ها زن در یک منطقه در کابل بازداشت شدند. عضو یکی از خانواده‌های بازداشت شده‌ها گفته حدود 100 زن از خیابان‌ها، فروشگاه‌ها و بیمارستان‌ها بازداشت شدند. در ویدئویی که به دست ما رسیده چند زن وحشت زده در زمان بازداشت دیده میشن. رها بحرینی، حقوقدان پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن با ماست. خانم بحرینی، علیرغم اینکه ما و بعضی رسانه‌های فارسی زبانی دیگه دارن این موضوع رو پوشش میدن، به گمانم بخشش به خاطر اینکه در فضای این جنگ ایران اسرائیل بودیم به اندازه کافی شاید واقعا داره توجه نمیگیره. اونطوری که داریم از تصاویر میبینیم، از روایت‌های شخصی داریم میبینیم، به نظر یکی از فاجعه بارترین و یکی از بزرگترین اخراج دست جمعی مهاجران در دست کم تاریخ معاصره. با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. همینطوره وضعیتی که ما باش روبرو هستیم بسیار فاجعه باره. بیش از 1 میلیون مردم افغانستانی و افراد افغانی تبار که حتی در ایران به دنیا اومدن از آغاز سال میلادی جاری به افغانستان بازگردونده شدن و از زمان جنگ ایران و اسرائیل این روند به شدت افزایش یافته و صدها هزار افغانستانی و افراد افغانستانی تبار در حالی دارن به افغانستان بازگردونده میشن که با نقض جدی حقوق بشر در افغانستان روبرو خواهند شد. این کارزار اخراج جمعی افغانستانی ها توسط مقامات جمهوری اسلامی نقض بارز قوانین بین المللی به ویژه اصل باز نگرداندنه که یک اصل مطلقه، یعنی اکیداً کشورها مجاز نیستن، ممنوع شدن از اینکه افراد رو به کشوری برگردونن که در اونجا با نقض فاحش حقوق بشر روبرو بشن. به طور مشخص در رابطه با زنان و کودکان دختر افغان، مقامات جمهوری اسلامی ایران همچون سایر کشورها، همونطور که عفو بین‌الملل بارها تاکید کرده، موظفن که با کودکان دختر افغان و زنان افغان از ابتدای امر به عنوان پناهنده برخورد کنن، یعنی اونها رو به عنوان پناهنده به رسمیت بشناسن و هیچگاه اونها رو به افغانستان باز نگردونن
بازگردونن، با توجه به اینکه زنان و کودکان دختر در افغانستان از ابتدایی ترین حقوق انسانیشون محروم هستند و طبق یافته‌های عفو بین‌الملل و همینطور دیوان کیفری بین‌المللی ما شاهد ارتکاب جنایت علیه بشریت مبتنی بر جنسیت علیه زنان و دختران در افغانستان هستیم. در رابطه با مردان افغانستانی هم مقامات جمهوری اسلامی ایران مجاز نیستند که همینطور به صورت جمعی بدون هیچ رسیدگی افغانستانی ها رو به افغانستان بازگردونن و باید در مورد تک تک افراد پرونده ها بررسی بشه و اگر کسی در معرض خطر جدی نقض حقوق بشره که با توجه به وضعیت جاری افغانستان یک خطر جدیه، هیچگاه اونها باز نباید گردونده بشن و متاسفانه این سیاست اخراج در راستای سیاست‌های تبعیض‌آمیزی که برای دهه‌ها در ایران در جریان بوده و ما شاهد بازگردوندن کسانی به افغانستان هستیم که اصلا در ایران به دنیا اومدن، دهه‌ها در ایران زندگی کردن، ریشه دووندن و امروز دارن یک شبه طی یورش‌های خشونتبار به خونه‌هاشون، به محل‌های کارشون، از خونه و اجتماعشون آواره میشن، بی خانمان میشن و به کشوری بازگردونده میشن که دچار بحران عمیق انسانیه و بسیاری از اونها اصلا اون کشور رو دهه‌هاست حتی گاهی به چشم خودشون ندیدن و باش آشنا نیستن. به خصوص این موردی که اشاره کردید بسیار هولناکه خانم بحرینی. حالا نه اینکه اون توجیهی داره، ولی فرض کنید مهاجری که 6 ماه، 1 سال، 2 سال، 5 سال وارد ایران شده رو اخراج بکنن، کما اینکه در بعضی نقاط دیگر دنیا هم اتفاقات این چنینی میفته، شاید تا اندازه بشه فهمید. اما کسی که مثلا یک دختر 16 ساله‌ای که تمام عمرش رو در ایران بزرگ شده، حالا ممکنه گذرنامه ایرانی نداره چون ایران تابعیت به آسانی نمیده، ولی فرهنگی کاملا ایرانی هست، ناگهان شما رو ببرید در یک کشوری که تحصیل دختران ممنوع هست، در جایی که نه آشنایی باش داره، نه هویتش اونجا شکل گرفته، چقدر واقعا میتونه وحشتناک باشه برای این شهروندان؟ 100% ما با یک وضعیت بسیار دردناک روبرو هستیم و زندگی صدها هزار انسان داره توسط این سیاست ظالمانه و بیرحمانه جمهوری اسلامی ایران نابود میشه و مردها، زنها و کودکان افغان دارن بی خانمان میشن و آواره میشن. من یک بار دیگه تاکید میکنم که حقوق پناهندگان و اصل بازنگردوندن پناهندگان یک اصل مطلقه و هیچ توجیهی وجود نداره که ما بویژه زنان و کودکان دختر افغان رو به افغانستان برگردونیم وقتی که با جنایت علیه بشریت روبرو میشن. تک تک زنان افغانی که الان در ایران هستن باید به عنوان پناهنده به رسمیت شناخته بشن و ازشون محافظت بشه. به همین دلیل مهمه که جامعه حقوق بشری و همه افکاری که دغدغه حقوق انسانی رو دارن در داخل ایران و در سراسر جهان صداشون رو علیه این سیاست ضد انسانی بلند بکنن و مانع از این بشن که ما شاهد بازگردوندن صدها هزار انسان به طور هفتگی الان به افغانستان باشیم و با ساختار تبعیضی که عملاً زمینه ساز این فاجعه امروز شده هم جدی‌تر مبارزه بکنیم. ساختاری که همونطور که شما گفتیم باعث شده که برای دهه‌ها کسانی در اون کشور زندگی بکنن و از ابتدایی ترین حقوقشون محروم باشن حتی وقتی کودکانشون در ایران به دنیا میان. خانم بحرینی، فرصت کوتاهی داریم، ولی همینجا در ایالات متحده هم مثلا با سیاست‌های جدید مهاجرتی در حالی که واقعا قابل مقایسه با شرایط ایران و افغانستان نیست، می‌بینیم که جامعه مدنی، شهروندان خودشون چقدر مقاومت می‌کنن. به هر حال یک دستگاه قضایی هم وجود داره که دولت رو به چالش می‌کشه. ولی یک چیزی که شاید برای بسیاری، شاید به خصوص برای شهروندان افغانی که در ایران طولانی مدت زندگی کردن باعث دلشکستگی هست، اینی که می‌بینیم بخش بزرگی از جامعه هم اگر همراهی نکنه دست کم دارن سکوت میکنن. چرا چنین اتفاقی در ایران میفته؟ نیاز به آگاهی بیشتر و کارهای حقوق بشری بیشتر در حوزه حقوق پناهندگان و مهاجران وجود داره که با این فرهنگ تبعیض و قوانین ضد انسانی در خصوص حقوق پناهندگان و مهاجران روبرو بشه و شاید اینکه در کل در ایران ما با یک قوه قضاییه مستقل روبرو نیستیم. جامعه مدنی همیشه زیر فشار و سرکوب همه جانبه است. بحران‌های حقوق بشری
چند جانبان، اینها هم تاثیر گذاشته، ولی هیچ کدوم در حال حاضر قابل توجیه نیست و اگر در گذشته سکوت شده و کمکاری شده، امروز ما نتایج اون سیاست‌های تبعیض‌آمیز رو به دردناکترین شکل ممکن جلوی چشممون داریم می‌بینیم و مهمه که اقدام کنیم. عفو بین‌الملل در روزهای پیش رو یک ارجنت اکشن یا فراخوان اقدام فوری رو منتشر می‌کنه که در واقع مبنای یک کارزار حقوق بشری برای اعتراض به این اخراج جمعی بیش از 500,000 انسان از ایران و ما امیدواریم که فعالان حقوق بشر ایرانی هم با عفو بین‌الملل و فعالان عفو بین‌الملل در سراسر جهان همراه بشن که جلوی این آسیب تا حد ممکن گرفته بشه، هرچند تا همین الان هم آسیب‌های غیر قابل جبرانی به صدها هزار انسان افغانستانی وارد شد. ممنونم. رها برینی، حقوقدان از لندن با ما، و ممنونم از شما که بیننده 24 امشب بودید.